ببینید از لحاظ شرعی این حرف هیچ مبنایی نداره. البته از نظر قانونی. ولی حاج آقا، خیلی معذرت میخوام که تو حرفتون میپرم، ولی ما دوتا زن و شوهر میخوایم دوباره بله رو به هم بگیم برای اینکه خیالمون راحت بشه. انشاءالله خدا این ازدواج رو پربرکت قرار بده، نیتتونم قبول کنه. آمین. پس ما کی بیاییم؟ فردا بیاین نماز. حاج آقا، فردا نه، میخوایم همین امروز کارو تموم کنیم. امروز که بسیار خوب، زحمت بکشین امروز غروب تشریف بیارین بعد از نماز عصر. ممنونم حاج آقا، واقعا ممنونم. خب اجازه هست؟ بفرمایید. خداوند حافظ خدا و نگهدارتون باشه. خدا نگهدار. اینجا کجاست؟ رستورانه. اینو که خودمم دارم میبینم. تو برای چی اینجا وایسادی؟ ضعف کردم داداش، از صبح هیچی نخوردیم، فقط داریم میدویم، یکم رعایت کن. با زبان خوش دور بزن رفیق. من باید خیلی سریع برم پیش حوریم. داداش فکر نمی کنی یکم ظلم میکنی؟ داری اذیت میکنی ها. عشق برای تو، محبتشم برای تو، اون وقت گشنگیش واسه من؟ هیچ اشکالی نداره، به خاطر دوست تحمل کن دیگه. ببین شاه میر، خواهش میکنم. اینطوری میگی مجبورم گوش کنم. بله، خدایا. ممنونم. عشق تو معدمو سوراخ کرده.